این نکته رو توجه کنید، چون مغالطه میکنن بعضی‌ها. من بگم این حرفایی که من میزنم به معنای قطع رابطه با کشورهای غربی نیست، به هیچ وجه. ارتباط مانعی نداره. بنده در دولت‌های مختلف در طول این سالها همیشه دولت‌ها را به ایجاد رابطه با کشورهای مختلف، با همسایگان یه جور، با کشورهای اسلامی یه جور، با کشورهای حرکت‌های مختلف یک جور، با کشورهای اروپایی هم همین جور همیشه تشویق کردم. الانم معتقدم ارتباط اشکال نداره، دنبال روی اشکال دارد، اعتماد اشکال دارد. من میگم اعتماد نکنید. شاید بسیاری یا بعضی لااقل از مشکلات ما ناشی از این است که به غربی ها اعتماد شد. در مذاکرات گوناگون، در قراردادهای گوناگون، در تصمیم گیری های سیاسی گوناگون اعتماد شد به غربی ها. ارتباط مانعی نداره، ارتباط پیدا کنید، منتها طرفتون رو بشناسید. با لبخند اونها، با ترفند اونها، با سخن دروغ اونها راه رو اشتباه نکنید، عوضی نرید. حرف من اینه، ارتباط هیچ مانعی ندارد. البته امروز خوشبختانه مسئولین دولتی ما به این نتیجه رسیدند که با غربی ها نمیشه درست یک مسیر حرکت کرد. اینو احساس کردند. شاید در آینده انشاءالله رفتارها و برخوردها بر اثر این فهم جدیدی که در مسئله پیدا شده تفاوت پیدا کنه. اینجا مرکز مقاومت است.